وضعیت بد حجابی های گسترده مطمئن بدانید که سبب می شود عنایت خدا از جامعه کم بشه. خب چرا بنده خدا نباشیم؟ خانم محترمی که رعایت حجاب دینی رو نمی کنی با خدا کار نداری؟ گرفتار شدی؟ بیمار شدی؟ سراغ کی میری؟ جز خدا؟ خدا چیز دیگه میگی؟ خب با این خدا کار داری؟ چرا با این خدا دهن کجی میکنی؟ عزیز من توجه کن، این که در بیش از 10 آیه قرآن به صراحت بگویند حجاب، اون وقت خانمی این حکم مسلم خدا را بدانه زیر پا بگذاره، این آیه قرآنه، و من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنكا، این مشکل در زندگی برات درست میکنه. بعضی از بزرگان هم میگویند تضعیف نظام اسلامی حرام است. خب اگر کسانی واقعا مقلد مراجع عظام تقلیدم هستن، تقوا اقتضا میکنه در این عرصه کاری نشود که نظام اسلامی آسیب ببیند. در عرصه اقتصادی، امروز ما به شدت نیاز به تقوا داریم. به چه دلیل کسانی احتکار میکنن؟ اجناس فراوان دارن تو انبار، یه چیزی را از قبل چاپ کردن، فروخته شده. بابا خدا کجا رفته؟ دین کجا رفته؟ قیامت باوری کجا رفته؟ وقتی مردم وضعشون این چنینه، عده‌ای سوء استفاده چی هم از این بازار آشفته اینطور خائنانه استفاده میکنن. میخوام القاء خصوصیت کنم از احتکار، بگم این تنها احتکار نیست، هر گونه اخلال اقتصادی، این که تعدادی آدم نبض ارز رو به دست داشته باشن در این شرایطی که دشمن تهاجم اقتصادی داره، اینها هم آب به آسیاب دشمن بریسن. تمام این حرفایی که در باب احتکار گفتیم در باب همه اخلالگران اقتصادی هست. امریکا دنبال این است که بگوید تمام قد به مبارزه با انقلاب اسلامی آمدیم. دنیا می داند امروز امریکا ستاد مبارزه با انقلاب اسلامی است. در این شرایط دم از مذاکره با امریکا زدن به چه معناست؟ من سخن از مبنا دارم، سخن از فرد نداشته و ندارم، دارم مبنا رو میگم. در این شرایط امریکا 33 سال پیش امام فرمود امریکا شیطان بزرگ است، رابطه قطع شد. تو این 33 سال شیطنت امریکا کمتر شده؟ ابدا. شیطنت امریکا حداقل 33 برابر شده. هر سالی، هر روزی که از انقلاب میگذره عقده اینها بیشتر میشه. امروز مذاکره با ایران و ایران را سر میز مذاکره نشاندن یک هدف استراتژیک برای امریکاست، چون امریکا اقتدار ایران اسلامی را میدونه. خودشون اعتراف دارن انقلاب های منطقه برخواسته از انقلاب بزرگ شما مردم، انقلاب اسلامی ایران هست. این هدف استراتژیک برای امریکاست که به این کشورها بگه چاره ندارید جز این که با ما بسازید. دیدید 33 سال ایران مقاومت کرد،
سرانجام او را پای میز مذاکره نشوندیم. اینا امریکا میخواد و به فضل خدا این آرزو را به گور خواهد برد. امروز امریکا در رابطه با ایران در بدترین وضعیت خودش قرار داره. اوباما روز اول تحریم تیر ماه گفته بود یک ماه دیگر ایران دست تسلیم رو داره بلند میکنه. 3 ماه از این تحریم گذشته و به فضل خدا زمستان خواهد گذشت. روسیاهی برای زغال باقی خواهد ماند. ایران به حمدالله مثل سرو قامت کشیده، شجاع، مقتدر، با صلابت ایستاده. اگر کشور بحران زده را میخواهید ببینید، برید امریکا. بیش از کل جمعیت کشورمون امریکا فقیر داره. این شعار نیست، آماری است که خودشون میدن. در ایران این خبرها نیست، مشکلات هست، اما به فضل خدا با تدبیر و همراهی مسئولان محترم این مشکلات برطرف خواهد شد. 2، آنکه فشاری که امروز از سوی دنیای استکبار بر ما وارد شده یک جنگ تمام عیار اقتصادی است. به این معنا آنچه را که اونها میخواستن در جنگ 8 ساله به دست بیارن و به دست نیاوردند، میخوان در این جنگ تحمیلی اقتصادی اون رو به دست بیارند. این مردم در برابر اون جنگ همه جانبه دنیای استکبار که به مراتب سخت‌تر از این جنگ تحمیلی اقتصادی بود، به حمدالله مردم ما مقاومت کردند. فما وهنوا لما اصابهم فی سبیل الله، هیچ تزلزل روحی پیدا نکردند. و ما ضعفوا، پیوسته گفتند ما میتوانیم. و ما استکانوا، اهل تسلیم و کرنش در برابر بیگانگان نشدند. اون تجربه، تجربه امروز است. به صراحت عرض میکنم با ایمان به وعده های خدا، این فشارها طولی نخواهد کشید، به خاطر اینکه ملت ما امتحان داده که در فشارها فرسوده نمیشه. تجربه کرده که چگونه در مشکلات زندگی کنن، اما اونا تجربه نکردن. به فضل خدا این ملت اونها رو فرسوده میکنه و از میدان خارجشون میکنه. اخلالگران اقتصادی و آدم کشا در جهنم یه جا هستن. یعنی تفاوتی نمی کند ضربه به اقتصاد مردم بزنیم، مردم از پا بیفتند، یا بکشیمشون. هر دو جنایت همسانه. و مسئله دیگر هم، نباید سوء تدبیرها را ندیده گذاشت. من این سوء تدبیری که میگویم نمیخواهم تنها یک قوه را خطاب قرار بدم، نه، هر 3 قوه محترم این نظام دست به دست هم بدند تا از فشار زائد بر این ملت بزرگ، ملت فداکار، کاسته بشه. مسئولان محترم برن بازتاب حرفاشون رو در رسانه‌های خارجی ببینند، ببینن با چه خوشحالی دارن یاد میکنن که آنچه ما میخواستیم در ایران اتفاق افتاد. بنابراین انتظار از مسئولان نظام اینه با تعامل و همدلی مشکل رو حل کنن. فرافکنی نه دردی را درمان میکنه، نه مشکلی را حل میکنه. مردم به صراحت میگن آقایان مسئولان محترم که با واسطه و بی واسطه ما انتخابتون کردیم، از شما میخواهیم در حد توانتون مشکل رو حل کنید. اینم انصافا حق طبیعی مردمه.
و اما مردم عزیزمون هم رو این نکته توجه داشته باشند که خلاصه زندگی سعادتمندانه، عزتمندانه، زندگی که بخواهید خود بر سرنوشتتون مسلط باشید، این هزینه ها رو داره و هر ملتی هم که بخواد این طور زندگی داشته باشه، این هزینه ها هزینه های طبیعی است. مردم ما علی رغم تمام مشکلاتی که دارند، مشکلاتی که ما طلبه ها هم تو شما مردم، در جمع شما مردم زندگی میکنیم. یک بار یه سخنرانی کرده بودم یه جایی، نمیگویم یه خبرنگار دروغ پرداز، میگم سهلنگار، به دروغ از قول بنده نوشته بود که خاتمی میگوید در برابر گرانی ها آخ هم نگویید. دروغ به این گندگی؟ مگه میشه آدم این گرانی ها رو ببینه، گرانی ها و یه سرساماور هیچی نگه؟ من اون روز حرفم این بود، برخورد دشمن پسند نداشته باشیم. این حرف که شما مردم هم قبول دارید، رنجش حق طبیعی شماست، لکن دشمنان آشوب رو میخوان، دشمنان بلوا رو میخوان. وزیر خارجه رژیم صهیونیستی، رژیم قاسب، میگوید هدف غرب از فشارهای اقتصادی بر ایران ایجاد آشوب برای وادار کردن مسئولان بر عقب نشینی از مواضع و پیشرفت‌های کشور است. من میگم این رفتار را نداشته باشید، و الا چه کسی میگه آخ نگید؟ واقعا رنجش‌آور است، اما نباید رفتار دشمن شاد کننده داشت. به حمد الله مردم ما، همه اقشار جامعه ما، دانشگاهیان، حوزویان، کارگران، صنعتگران، دانش آموزان و دبیرستانی ها، بازاریان ما، همه یک صدا تا آخرین نفر، تا آخرین نفس، تا آخرین قطره خونشون پای این انقلاب اسلامی ایستادن. Don't let go.
ماتم که در پیشان بود، گنج را از بی‌نیازی خاک بر سر می کنم. با ازان این گل به در را و من بر می کنم، چون به قلبت می روند از کار دیگر می کنم. بس ناکار دلو چون جای لشکر می کنم. حسن بی پایان او چندان که عاشق می کشد، زمره دیگر بهش از غیب سر بر می کنم. با ازان که جل بدن چون به خلوش می روم آن کار دیگر می کنم. با ازان که جل به در نشاب و من بر می کنم، چون به خلوش می روم آن کار دیگر می کنم. با ازان که جل به در نشاب و من شب بخیر خدمت شما بینندگان و همراهان همیشگی تلویزیون ایرانیان برلین. امروز پنجشنبه 25 اکتبر 2012 میلادی برابر با 4 آبان ماه 1391 خورشیدی می باشد. برنامه امروز را آغاز میکنیم با هم اخبار یک هفته اخیر ایران و دیگر نقاط جهان. در قسمت بعدی توجه شما را جلب میکنیم به گوشه هایی از شعرخوانی زنده‌یاد فریدون مشیری. یادآوری میکنم تکرار این برنامه را شما میتونید روز یک شنبه ساعت 8 شب از همین کانال مشاهده نمایید. توجه شما را به رویدادهای داخلی و خارجی جلب می‌کنم. باراک اوباما و میت رامنی دو نامزد انتخابات ریاست جمهوری ایالات متحده آمریکا در آخرین مناظره خود بر جلوگیری از دسترسی ایران به سلاح اتمی تأکید نمودند. آقای رامنی ضمن آنکه حکومت ایران را بزرگترین تهدید برای امنیت ملی آمریکا دانست، اظهار داشت علیه محمود احمدی نژاد به دلیل اظهاراتش در خصوص هولوکاست اعلام جرم خواهد کرد. تلویزیون دولتی سوریه روز سه شنبه اعلام کرد بشار اسد رئیس جمهور این کشور عفو عمومی اعلام کرده است. در این عفو عمومی تمامی مجرمانی که مرتکب هر جرمی غیر از جنایات تروریستی شدند و خود را تسلیم دولت نمایند بخشیده می شوند. در این اعلام مشخص نشده که آیا مجرمان زندانی نیز عفو خواهند شد یا خیر. وزیر امور خارجه کانادا حکومت ایران را عمده‌ترین تهدید برای صلح و امنیت جهانی دانست. وی وضعیت حقوق بشر و وضعیت اقلیت‌های مذهبی و قومی در ایران به شدت انتقاد کرد. جان بولت که در نشست ایالات اتحادیه بین‌المللی سخن می‌گفت، از اعضای اتحادیه خواست با شیوه عملکرد حکام ایران مقابله نمایند. وی اظهار داشت وقتی مقام‌های ایران تهدید به نسل‌کشی و محو اسرائیل از صفحه نقشه جهان می‌کنند، سکوت گزینه خوبی نیست و جامعه بین المللی باید به طور یک صدا در مقابل آنها بایستد.
از نمایندگان سابق مجلس ایران نیز با ارسال نامه به نمایندگان حاضر در اجلاس از آنها خواستند تا در برابر روند غیرقانونی حاکم بر پارلمان ایران و همچنین حصر و حبس در ایران احساس مسئولیت کرده و از خود واکنش نشان دهند. سه قانونگذار پارلمان آلمان بیژن جیرسرایی، توماس فاستیت و آنگلیکا گراف در انتظار عقص ویزای خود برای سفر به ایران هستند تا نقض حقوق بشر در ایران را به مقامهای جمهوری اسلامی گوشزد کنند. سفر این هیئت پارلمانی آلمانی در حالی صورت می‌گیرد که مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا اول آبان ماه اعلام کرد که از اعدام اخیر 10 تن در ایران وحشت زده شده است. همچنین احمد شهید گزارشگر ویژه حقوق بشر سازمان ملل متحد در امور ایران اعلام کرد در نشست ماه اول سال جاری میلادی بیش از 300 مورد اعدام در ایران ثبت شده است. در یک سانحه رانندگی در جنوب غرب ایران 26 نفر کشته و 18 نفر زخمی شدند. در این حادثه که روز جمعه رخ داد، اتوبوس حامل 44 دانش آموز دختر در مقطع دوم دبیرستان شهر بروجرد بوده است. این دانش آموزان دختر عازم بازدید از مناطق جنگی در قالب کاروانهای راهیان نور بودند. گفتنی است شرکت در کاروانهای راهیان نور در ایران همه ساله برای دانش آموزان به صورت اجباری برگزار و به عنوان بخشی از درس آمادگی دفاعی می باشد. همچنین یک اتوبوس دیگر راهیان نور که حامل 40 دانشجو از استان همدان بودند به دلیل لغزندگی جاده واژگون گشت است که خوشبختانه این حادثه تلفات جانی نداشته است. در همین رابطه توجه شما را جلب می‌کنم به گزارش تلفنی همکارم مهدی رسولی. تجسم آخرین لبخندها و بدرقه دخترک توسط مادر. مادری که سالها رنج و سختی را تحمل کرد تا برای حاصل عمرش آینده‌ای درخشان رقم زند. پدری که خمیده شد تا فرزندش را قامت زندگی کند. چگونه میتوان داغ فرزند را تحمل کرد؟ ای کاش لحظه خود را جای خانواده های داغدار قرار میدادیم. مصیبت راهیان نور سالهاست همراه خانواده های ایرانی است. 8 سال جنگ خانمانسوز که به اعتراف سران حکومت ایران به خاطر غرور و جاه طلبی آیت الله خمینی به درازا کشیده شد و چه بسا میتوانست زودتر پایان پذیرد، کم بود که با گذشت بیش از 2 دهه از پایان آن هنوز شاهد آسیب های جنگ هستیم. چگونه است که آسیب شناسی 8 سال جنگ با عراق پدید آورنده اندیشه نوین ایجاد صلح نشد و سالها حکمرانان فقط در تکاپوی مبارزه با دشمن هستند که نتیجه آن تولید محلی برای شستشوی مغزی، استثمار و تسخیر ذهن نوجوانان تا بتوانند سپرهای دفاعی و فداییان خود را از بین آنها پیدا کنند. بند 1 ماده 19 کنوانسیون حمایت از حقوق کودک میگوید دولت‌ها متعهد هستند اقدامات قانونی، اجرایی، اجتماعی و آموزشی در جهت حمایت از کودک در برابر تمام اشکال خشونت‌های جسمی و روحی به عمل آورند. اعزام نوجوانان و جوانان به مناطق جنگی همان گونه که یکی از اشکال اعمال خشونت جسمی و به خطر انداختن زندگی آنها می باشد، یکی از شیوه های اعمال خشونت روانی علیه آنها نیز می باشد. به جهت آنکه ذهن و روح جوان که عاری از هر گونه کینه‌توزی و پلیدیست با خشونت و جنگ طلبی آمیزش پیدا می کند و این همان اعمال خشونت روانی و مستقیم است. در طول چند سال گذشته شاهد کشته شدن نوجوانان و جوانان در حادثه های مختلف راهیان نور بودیم، به طوری که آمار رسمی نشان می‌دهد طی 5 سال گذشته بیش از 90 کشته و بیش از 126 زخمی و نقص عضو در کاروان‌های راهیان نور ثبت گردیده است. هرچند وزیر آموزش و پرورش اجباری بودن این سفرها را تکذیب نمود، ولیکن اسناد و شواهد نمایانگر جبر بر حضور دانش آموزان است. در سالهای اخیر طبق تفاهم نامه وزارت آموزش و پرورش با بسیج، حضور دانش آموزان در کاروانهای راهیان نور بخش واحد درسی آمادگی دفاعی به شمار آمد که از طرف آموزش و پرورش بر عهده بسیج گذارده شد. به این ترتیب سفر سیاحتی به مناطق جنگی که عموماً در تعطیلات نوروز تشکیل می‌شد به سفر اجباری تبدیل و خودداری از آن به معنای ناکامی در واحد درسی تلقی گشت. از تعامل بر نحوه سرویس دهی و نظارت بر چگونگی اعزام کاروان ها نشان دهنده آن است که حکومت صرفا قصد سوء استفاده ابزاری از جوانان ایران را دارد. چگونه می توان صدها هزار نوجوان و جوان بی‌دفاع را بدون حد
اقل امکانات ایمنی صرفاً برای نمایش تبلیغاتی به کام مرگ فرستاد و در جاده‌های پرخطر رها کرد. جانسوز آن است که هیچ یک از به ظاهر مسئولین بار این واقعه تلخ را بر دوش نمی‌گیرند و هر یک ستم به جستجوی مقصر بسنده می‌کنند. آری، همانند حوادث سالهای گذشته که دیگر هیچ سخنی به میان نیامد و به دست فراموشی سپرده شد، این بار نیز میخواهم پرونده این فاجعه را با بازی احساسات و برچسب شهید بر کشته شدگان ببندند، ولی غافلند که تنها پیامی که مظلومان این حادثه از خود به جای گذاشتند این بود که قتل و آدمکشی صرفا به سلاح در دست داشتن نیست. آنها با از دست دادن جانشان به جهانیان ثابت کردند که حکمرانان ایرانی قاتلین خطرناک می باشند و تنها مسئله‌ای که در ایران محلی از اعراب ندارد همان حقوق بشر است. تلویزیون ایرانیان برلین، مهدی رسولی. ادامه اخبار. علی سعیدی نماینده ولی فقیه در سپاه پاسداران ایران از حمایت‌های خود و سپاه از محمود احمدی نژاد در انتخابات ریاست جمهوری ابراز پشیمانی کرد. به اظهار داشت رهبر ایران نسبت به شعارهای آقای احمدی نژاد نظر مثبت داشتند وگرنه ایشان از احمدی نژاد حمایت نمی‌کردند. نماینده رهبر ایران در سپاه افزود حمایت‌های قبلی‌ام را از رئیس جمهور انکار نمی‌کنم. ما هرگز نمی‌دانستیم در ذهن آقای احمدی نژاد چه می‌گذرد و در آینده چه خواهند کرد. وی تصریح کرد باید برای تمامی نهادهای انتخابی علی‌الخصوص ریاست جمهوری فکری اساسی کرد. به دنبال مخالفت رئیس قوه قضاییه ایران از بازدید محمود احمدی نژاد از زندان اوین، رئیس جمهور ایران با انتشار علنی نامه خطاب به صادق لاریجانی، رئیس قوه قضاییه وی را متهم به عدم رعایت قانون اساسی نمود. احمدی نژاد هدف خود از سرکشی زندان‌ها را نحوه اجرای اصول قانون اساسی و رعایت حقوق اساسی ملت ایران خواند. وی تصریح کرد پس از بازدید قصد داشت گزارش خود را به ملت و رهبر ایران ارائه دهد. الهه موسوی از فعالان حوزه محیط زیست و سردبیر هفته‌نامه سلیم در گرگان برای سومین روز متوالی به شعبه هفت بازپرسی دادسرای گرگان احضار شد. این خبرنگار فعال محیط زیست به دلیل اطلاع رسانی از تخریب جنگل ناهارخوران و پخش تصاویر از تخریب اکوسیستم جنگلی در رسانه‌ها برای ساخت موزه دفاع مقدس متهم به نشر اکاذیب گرده است. پروژه ساخت موزه جنگ در جنگل ناهارخوران استان گلستان زیر نظر سپاه و توسط اداره نشر ارزش‌های دفاع مقدس صورت می‌گیرد. معاون اول رئیس جمهور ایران از دستگیری عامل اصلی اخلال در بازار ارز خبر داد. محمد رضا رحیمی در مراسم روز ملی صادرات با اشاره به آنکه اخلال در بازار ارز توسط برخی شهروندان داخلی و به دستور دشمنان غربی صورت می‌گیرد، دستگیری شخصی به نام جمشید بسم الله به عنوان عامل اصلی اخلال و ایجاد بحران در بازار ارز خبر داد. وی گفت جمشید بسم الله شخصی است که در تهران روی چهارپایه می‌ایستد و نرخ ارز را در بازار تعیین می‌کند. و آخرین خبر این که بیش از 50 بیمارستان خصوصی در تهران در آستانه ورشکستگی قرار گرفتند.